تا حالا برات پیش اومده که احساس کنی یهو همه چی داره برات رنگ میوازه، انگار داری توی یه نقاشی سیاه و سفید زندگی میکنی، در حالی که همه دارن از رنگ‌ها حرف میزنن. یه دفعه به خودت میای و میبینی اون کار، اون آدم و اون سبک زندگی که سالها براش جنگیدی دیگه حتی یه ذره هم خوشحالت نمیکنه. این همون لحظه انفجار درونیه، همون نقطه‌ای که روح داد میزنه من دیگه این بازی رو بازی نمی‌کنم. اینجاست که یهو دلزدگی میاد سراغت. یهو میبری و میخوای همه چیزو بکوبی و از نو بسازی. امروز میخوایم با هم بریم ته این ماجرا رو ببینیم که پشت این طوفان ناگهانی چه رازهایی پنهان شده. به کانال آلفای درون خوش اومدی. دیدی که بعضی وقتا آدم سالها توی مسیر راه میره و فکر میکنه که همه چی رو به راهه، اما یه روز صبح که بیدار میشه انگار یه پرده از جلوی چشاش کنار رفته و همه چی رو با یه کیفیت دیگه‌ای میبینه. این دقیقاً همون لحظه بیداری ناگهانی روحه که مثل یه سیلی محکم آدم از خواب غفلت بیدار میکنه. در واقع این دلزدگی اصلاً ناگهانی نیست، بلکه مثل یه آتشفشانه که سالها زیر زمین داشته داغ میشد و حالا وقت فورانش رسیده. توی این مرحله فرد متوجه میشه که چقدر از خودش و خواسته های واقعیش دور افتاده و دیگه نمیتونه به این نمایش تکراری ادامه بده. این شروع یه مسیر جدید و هیجان انگیزه که شاید در ظاهر ترسناک باشه، اما پر از پتانسیل برای تغییره. یکی از دلایل اصلی این که یهو از زندگی قبلیمون خسته میشیم عوض شدن ارزش‌های درونیه. ارزش‌های ما تو سنین مختلف تغییر میکنن. مثلا چیزی که تو 20 سالگی برامون بمب انرژی بود، تو 30 سالگی ممکنه بی‌معنی به نظر برسه. وقتی این تضاد بین سبک زندگی فعلی و ارزش‌های جدید ایجاد میشه، یه جنگ داخلی تو وجود آدم راه میفته. تو دیگه نمیتونی نقاب قبلی رو به صورت بزنی چون اون نقاب حالا برات خیلی تنگ و آزاردهنده است. اینجاست که دلزدگی میاد سراغت تا بهت بگه وقتش رسیده کارهایی رو کنی که واقعاً بهت ارزش و اعتبار میدن. پس این حس رو به فال نیک بگیر چون داره بهت نشون میده که رشد کردی و بزرگتر شدی. خیلی از ماها سالها فشارها و استرس‌ها رو هم تلمبار میکنیم و فکر میکنیم داریم خیلی قوی جلو میریم. اما بدن و روان ما یه ظرفیتی دارن و وقتی این ظرفیت پرشه سیستم یهو ارور میده. این دلزدگی ناگهانی خروجی همون فرسودگی پنهانیه که ذره ذره تو بند بند وجودمون ریشه دوونده بود و ما نادیدش گرفته بودیم. مثل یه فنر فشرده که یهو در میره. انرژی ما هم یک دفعه تخلیه میشه و دیگه هیچ انگیزه‌ای برای ادامه نداریم. این دقیقاً همون نقطه‌ایه که باید وایسیم، یه نفس عمیق بکشیم و به جای فرار به صدای درونمون گوش بدیم. اینجاست که باید بفهمیم استراحت کردن و بازنگری تو مسیر یه نیاز حیاتیه، نه یه نشونه از ضعف و کم آوردن. وقتی که تمام هویتتو گره میزنی به کارت، به رابطت یا به یه نقش خاص، داری روی لبه تیغ راه میری. چون به محض اینکه اون نقش کمرنگ بشه یا معناشو از دست بده، تو باید با یه خلأ بزرگ مواجه شی. این دلزدگی شدید زمانی رخ میده که آدم از خودش میپرسه من واقعا کیم؟ این سوال مثل یه زلزله پایه‌های زندگی قبلی رو میلرزونه و همه چیزو زیر سوال میبره که خیلی هم خوبه. این بحران هویت در واقع یه فرصت طلاییه برای اینکه بتونی خود واقعیت رو از زیر آوار انتظارات دیگران بیرون بکشی. پس از این گیجی و سردرگمی نترس، چون این دقیقاً شروع فرایند خودشناسی و پیدا کردن اصالت خودته. رسیدن به اهدافی که جامعه یا خانواده برامون تعریف کردن گاهی وقتا بزرگترین تله زندگی ما آدماست. کلی میدویی، سختی میکشی، به اون جایگاه، پول یا موقعیت میرسی، اما وقتی بالاخره بهش دست پیدا میکنی میبینی که یه چیز تو خالی بوده. این حس خب که چی یکی از ویرانگرترین و در عین حال بیدار کننده ترین احساسیه که یه آدم میتونه تجربه کنه. اینجاست که میفهمی داشتی مسیر رو اشتباهی میرفتی و موفقیت ظاهری نتونسته روحتو سیراب کنه.
این دلزدگی یه زنگ خطره که بهت میگه باید اهداف رو بر اساس اشتیاق درونی خودت تعریف کنی، نه تایید دیگران. خب دوستای من، اگه شما هم تو زندگیتون به این نقطه بریدن و دلزدگی رسیدید یا الان درگیرش هستید، همین الان ویدیو رو لایک کنید و برام تو بخش کامنت ها بنویسید که کدوم یکی از این دلایل بیشتر شبیه حس و حال الان شماست. ما تو دنیایی زندگی میکنیم که مدام داره بهمون دیکته میکنه چطور بپوشیم، چطوری فکر کنیم و چطوری موفق شیم. این فشار بی‌امان برای همرنگ جماعت شدن مثل یه بار رو دوش آدم سنگینی میکنه و انرژی انسان رو میمکه. وقتی سالها سعی میکنی اون دختری یا پسری باشی که همه انتظار دارن، یه جا کم میاری. روحت خسته میشه از این که مدام بازیگر سناریوهای دیگران باشه و دلش میخواد خودش کارگردانی رو به دست بگیره. این دلزدگی یه عصیان مقدس علیه کلیشه ها و استانداردهای اجباری که بهت تحمیل شده تا بتونی خودت باشی. وقتش رسیده که این زنجیرها رو پاره کنی و با شجاعت تمام مسیر منحصر به فرد زندگی خودتو ترسیم کنی. مغز ما آدم‌ها عاشق تازگی، چالش و ماجراجوییه و وقتی زندگی به یه روتین مفرط و تکراری تبدیل بشه، مغز رسما خوابش میبره. وقتی که هیچ چیز جدیدی برای یادگیری نباشه و روزات کپی کردن از دیگران باشه، سطح دوپامین به شدت افت میکنه. این افت هورمونی خودش رو به شکل یک دلزدگی عمیق، بی‌حسی و کرختی نسبت به همه چیز نشون میده. آدم یهو احساس میکنه توی یه مرداب گیر کرده و داره دست و پا میزنه در حالی که دلش دریا میخواد. این حس بهت میگه که روتین فعلی دیگه برات کوچیکه و باید چالش‌های جدیدی برای خودت بسازی. پس برو سراغ کارهای جدید، مهارت‌های تازه و فضاهایی که آدرنالین خونتو بالا میبرن. گاهی وقتا ما تو زندگی ضربه‌های روحی، فقدان‌های شکست‌هایی رو تجربه می‌کنیم، اما به جای سوگواری سریع ازشون رد میشیم. این قصه‌ها و دردهای انباشته شده ناپدید نمیشن، بلکه توی ناخودآگاه ما جا خوش میکنن و منتظر یه فرصت میمونن. سالها بعد این دردهای قدیمی خودشون رو در قالب یه دلزدگی ناگهانی و بیدلیل از زندگی حال حاضر نشون میدن. فرد فکر میکنه از شغل یا همسرش خسته شده، اما در واقع این روحشه که داره زیر بار اون غم‌های قدیمی زجه میزنه. اینجاست که باید شجاعت مواجهه با گذشته رو پیدا کنی، گریه کنی، رها کنی و به خودت اجازه بدی که واقعاً شفا پیدا کنی. ما نباید از تأثیرات مستقیم و عمیق بیولوژی و تغییرات هورمونی بدن روی روحیمون غافل بشیم و همه چیزو فلسفی کنیم. تغییرات سن، تغییر در رژیم غذایی، کمبود شدید بعضی ویتامین‌ها یا به هم خوردن تعادل هورمون‌ها میتونه یهو حس و حال آدمو دگرگون کنه. یه دفعه میبینی اون آدم پر انرژی قبلی نیستی و همه چیز برات خاکستری و بی‌معنی شده که این اصلاً تقصیر تو نیست. بدن داره سیگنال میده که یه جای کار تو سیستم فیزیکی ایراد داره و نیاز به بررسی و ترمیم داره. چکاپ رفتن، ورزش کردن و تغییر سبک تغذیه میتونه مثل یه معجزه انرژی از دست رفته رو بهت برگردونه. پس قبل از هر تصمیم رادیکالی اول به سلامت جسمت برس و هوای بدنتو داشته باش. محیطی که توش کار و زندگی میکنی و آدمایی که مدام باهاشون در ارتباطی فرکانس انرژی تو رو تعیین میکنن. اگه دور و برت پر از آدمای منفی باف، حسود یا محیطای کاری مسموم و پر از زیرآبزنی باشه، انرژی تو تحلیل میره. این دلزدگی ناگهانی در واقع یه غریزه بقاست که داره بهت هشدار میده از این فضا فرار کن، چون داری نابود میشی. تو ممکنه خودت متوجه نباشی چقدر داری آسیب میبینی، اما روحت این پالسای منفی رو کاملا دریافت و جذب میکنه. پس این دلزدگی رو به عنوان یک زنگ بیدار باش جدی بگیر تا دور و برتو خلوت کنی. آدمای سمی رو حذف کن و مرزهای محکمی برای حفاظت از آرامش و روان خودت بساز. هر کدوم از ما با یه مأموریت و رسالت خاص به این دنیا اومدیم و تا وقتی تو مسیرش نباشیم یه چیزی رو تو زندگیمون کم احساس میکنیم.
دلزدگی ناگهانی خیلی وقتا یه ندای معنوی عمیقه که داره تو رو به سمت رسالت واقعیت تو این جهان صدا میزنه. وقتی زندگی تو فقط خلاصشه در مادیات، خوردن و خوابیدن و دویدن برای بقا، روحت یه جایی کم میاره و تشنه میمونه. این تشنگی روحی خودش رو به شکل بیزاری از زندگی مادی فعلی نشون میده تا تو رو به سمت معنا بکشونه. این زمان وقتشه که بپرسی من چه اثری میخوام از خودم تو این دنیا بذارم و بری سراغ کارهایی که به روحت جلا میدن و به زندگیت معنای عمیق‌تری میبخشن. کمالگرایی مثل یه سم مهلک میمونه که وقتی وارد ذهن بشه تمام انگیزه ها و انرژی های مثبت آدمو فلج میکنه. وقتی مدام از خودت انتظار داری عالی ترین باشی و هیچ نقصی نداشته باشی، مغزت زیر این بار سنگین استرس قفل میکنه. نتیجه این قفل کردن ذهن یه دلزدگی و کرختی شدیده که باعث میشه یهو دست از همه چیز بکشی و بگی اصلاً هیچی نمیخوام. فرد فکر میکنه دیگه به اون کار یا اهداف علاقه نداره، اما در واقع از ترس کامل نبودن فرار کرده. برای شکستن این سد باید به خودت اجازه بدی که معمولی باشی، اشتباه کنی و قدم‌های کوچیک برداری. از این کمالگرایی سمی دست بردار تا ببینی چطور دوباره شور و شوق به زندگیت سرازیر میشه. گاهی وقتا ما وقتی در آستانه یه موفقیت بزرگ یا یه تغییر جدی قرار میگیریم شدیداً میترسیم و عقب نشینی میکنیم. ذهن ما برای اینکه ما رو تو دایره امن خودش نگه داره یه مکانیزم دفاعی به اسم دلزدگی برامون خلق میکنه. یهو به خودت میای میبینی از همه چیز بیزاری و میخوای همه چیز رو رها کنی، در حالی که پشت این حس ترس از مسئولیت‌های جدیده. ذهن میخواد با این کار تو رو از ریسک کردن محافظت کنه، اما در واقع داره جلوی رشد تو رو میگیره. اینجور وقتا باید مچ ذهن تو بگیری، به ترست زل بزنی و با وجود ترس قدم بعدی رو برداری. نذار این دایره امن فیک تو رو از رسیدن به آرزوهای بزرگت محروم کنه. امروز فضای مجازی شده ویترین زندگی‌های بی‌نقص، لوکس و فیلتر شده‌ای که مدام داریم با زندگی واقعی و پر از چالش خودمون مقایسه‌شون می‌کنیم. این مقایسه‌های ناخودآگاه و دائمی عزت نفس آدمو نابود می‌کنه و باعث میشه از داشته‌های خودت متنفر بشی. یهو می‌بینی از کار خوبت، خونت و شریک عاطفی دلزده شدی چون داری اونا رو با فانتزی‌های اینستاگرامی مقایسه می‌کنی. این دلزدگی مدرن حاصل یه توهمه که باید با یه رژیم دیجیتال سختگیرانه سری درمونش کنی. چند روز گوشی رو بذار کنار، به زندگی واقعیت برگرد و روی داشته‌های بی‌نظیر خودت تمرکز کن تا حس رضایت دوباره به زندگیت برگرده. در نهایت باید بدونیم که دلزدگی پایان راه نیست، بلکه نقطه عطف و سکوی پرتاب تو به سمت یه زندگی فوق‌العاده است. این حس اومده تا بهت بگه فصل قبلی کتاب زندگیت تموم شده و حالا وقتشه قلمو برداری و فصل جدید رو بنویسی. از این ناامیدی و خستگی نترس. این پتانسیل خالص برای تغییره که داره توی وجودت فوران میکنه و بهت انرژی میده. تو این قدرت رو داری که خودت رو بازآفرینی کنی، اشتباهاتت رو پاک کنی و یه مسیر پر از عشق و اشتیاق بسازی. پس بلند شو، خاکات رو تکون بده، به چشمای خودت تو آینه نگاه کن و با یه لبخند محکم بگو من آمادم برای شروع خفن‌ترین ورژن خودم. خب دوست من، مرسی که تا آخر این ویدیو پر انرژی و خفن همراه من بودی. مرسی که برای رشد خودت وقت گذاشتی. حالا نوبت توئه. اگه این ویدیو جرقه‌ای توی وجودتون روشن کرد، حتما لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. و این ویدیو رو برای اون دوستت که احساس می‌کنی تو زندگیش بریده و نیاز به یه تکون اساسی دارن بفرست. تا یه ویدیو پر انرژی دیگه، پر قدرت و پر انگیزه بمونید.